خب امروز میخوام بهتون بگم که هنرمندان مبتدی و تازه کار چه اشتباهاتی رو ممکنه که مرتکب بشن. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوام در مورد اشتباهات رایجی که هنرمندان تازه کار و مبتدی در واقع توی مبحث نقاشی انجام میدن باهاتون صحبت بکنم. اشتباهایی هم هستن که خیلی طبیعی و هممون انجام میدیم، اصلا چیز عجیب غریبی نیست. فقط چند تا نکته است که به ذهنم رسید که بهتون بگم، شاید بهتون کمک بکنه که خودتون رو بهتر بکنین، ناامید نشین و این مسیر رو ادامه بدین. پس با من همراه باشین. اشتباه به نظر من استفاده از ابزار نامناسبه. واقعا یکی از اشتباههای رایجه که مبتدی‌ها بهش توجه نمی‌کنن که چه ابزاری رو انتخاب می‌کنن برای شروع کارشون. به طور مثال از قلم‌موهای با موهای خراب یا زبر استفاده می‌کنن، از کاغذها و مقواهای نامناسب استفاده می‌کنن. مثلا اگر می‌خوان آبرنگ کار کنن از یک کاغذ نازک استفاده می‌کنن برای شروع کار که خب مسلماً تاب برمی‌داره و اون نتیجه نهایی کار رو به شما خیلی در واقع غلط و زشت نشون میده. یا از رنگ‌های کهنه قدیمی یا فاسد شده خیلی وقتا استفاده میکنن که خروجی نهایی رو خیلی کدر و چرک ممکنه بهشون نشون بده و اون کیفیت مطلوب رو نداشته باشه و اصلا بخوره تو ذوقتون موقعی که نتیجه نهایی رو میبینید. پس خیلی مهمه که برای شروع ابزارتون مناسب باشه. اصلا منظور من این نیست که برین ابزار خیلی گرون بخرین، نه، یه ست کاربردی درست مخصوص اون تکنیک تهیه بکنین که مقواش درست باشه، بومش درست باشه، به قیمت خیلی اقتصادی و خوب تهیه بکنین و باهاش شروع به کار بکنین. اصلا نتیجه زمین تا آسمون فرق میکنه. حتما امتحان کنید. مورد بعدی، عجله توی یادگیری و خلق اثره. خیلی از دوستان تازه کار و مبتدی میخوان سریع به نتیجه برسن، در صورتی که اون اصول پایه‌ای و اولیه رو رعایت نکردن و فقط میخوان سریع اون نتیجه رو ببینن. خب مسلماً اون نتیجه مطلوب رو نمیتونن ببینن. مثلا میخوان یه منظره بکشن در صورتی که اصول اولیه طراحی رو اصلا تمرین نکردن و بلد نیستن، یا موقع رنگ‌گذاری کارشون اصلا تکنیک لایه‌گذاری توی رنگ‌ها رو بلد نیستن که چطوری لایه به لایه رنگ‌ها رو اضافه بکنن و روی کارشون در واقع اجرا بکنن. همه این در واقع عجله کردن‌ها باعث میشه که خب مسلماً یه نتیجه خیلی غیر حرفه‌ای روی کار شما نقش ببنده و توی ذوق شما بزنه و ناراحت بشین که خب چرا موفق نشدین. پس بهتره برای شروع از طرح‌های ساده شروع کنین. مثلا یه سیب بکشین طراحی کنین، یه گلدون ساده رو طراحی بکنین. اول با تمرین‌های مستمر و روزانه از طرح‌های ساده و خیلی راحت شروع بکنین، بعد کم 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 خودتون رو پیشرفت بدین و اصلا یه نتیجه عالی رو ببینید. مورد دیگه ترس از اشتباه کردنه که خیلی بین هنرمندان تازه کار و مبتدی رایجه. خود منم خیلی دایرکت و پیغام ازتون میگیرم که بهم میگین خیلی دوست دارین نقاشی رو ولی میترسین که شروع بکنین و این اشتباهه. ببینین ترس خلاقیت و جسارت شما رو میکشه واقعا و شما رو قشنگ عقب نگه میداره از شروع هر کاری. حتی هنرمندان بزرگ هم با این اشتباهات یاد گرفتن و پیشرفت کردن و انقدر عالی شدن. پس اصلا نترسین و حتی اگر خیلی نگران هستین از ابزار ارزون شروع بکنین، ابزار ارزون تهیه بکنین که فقط بتونین خیلی آزادانه و جسورانه تجربیاتتون رو روی اون بستر نقاشیتون انجام بدین و خودتون رو در واقع تخلیه کنین و ببینین در واقع اون عمل جسورانتون رو. بعد به مرور زمان حالا کیفیتتون رو بالا ببرین و خودتون رو بهتر کنین. پس خواهش میکنم اصلا و ابدا از اشتباه کردن نترسین. قسمت بعدی به نظر من تمرکز بیش از حد روی نتیجه کاره. خیلی از دوستان هستن، دوستان حالا تازه کار، که وقتی شروع به نقاشی میکنن اینقدر به فکر نتیجه کارن که اصلا از پروسه کار لذت نمیبرن، از اون پروسه
پروسه خلق کردن لذت نمیبرن و تبدیل میشه به یک وظیفه براشون و این باعث میشه که خیلی زود خسته بشن و وقتی اون نتیجه رو خیلی زود نمیتونن به دست بیارن عقب نشینی بکنن و اصلا دیگه سراغش نرن. به نظر من از مرحله به مرحله نقاشیتون لذت ببرین. سعی کنین روی هر قسمت تمرکز بکنین. میتونین یک طراحی اولیه بکنین، بعد قسمت به قسمت شروع کنین کار کردن روی سایه ها، روی رنگ ها، روی طراحی کار بکنین و از مسیر لذت ببرین. این باعث میشه که اون نقاشی شما بهش روح بخشیده بشه و فقط وقتی کسی به نقاشی شما نگاه میکنه فکر نکنه که خب مثلا یه انجام وظیفه کردین. اون حس و حال شما قشنگ منتقل میشه به اون نقاشیتون. پس از پروسه لذت ببرید. خب مورد بعدی مقایسه خودتون با دیگرانه. اینم یه اشتباه خیلی رایجه که دوستان تازه کار انجام میدن و خودشون رو با هنرمندان حرفه‌ای مقایسه میکنن که اصلا این اشتباه اصلا محضه. برای اینکه شما نمیدونین که هر هنرمند چه مسیر منحصر به فردی رو طی کرده، چه تمرین‌ها، چه زمان‌ها، چه اشتباهاتی رو در واقع تو این پروسه حرفه‌ایش داشته که تبدیل شده به همچین هنرمند حرفه‌ای. پس اصلاً به نظر من خودتون رو با هیچ کس مقایسه نکنین، فقط خودتون رو با گذشته خودتون مقایسه بکنین. هر در واقع مرحله‌ای که پیشرفت می‌کنین کارهای قدیمی خودتون رو بیارین و بذارین کنار کارهای جدیدتون و اصلا ببینین که چه پیشرفت قابل توجهی رو کردین. این باعث میشه که انگیزه بگیرین که هی خودتون رو بهتر و بهتر کنین. از دیگران الهام بگیرین ولی خودتون رو باهاشون مقایسه نکنید. مورد بعدی هم تمرکز بیش از حد روی تکنیک به جای خلاقیته. به نظر من خیلی از دوستان هستن که خیلی متعصبانه پایبند به اجرای تکنیک خیلی قوی هستن موقع نقاشی کردن. تکنیک خیلی واجبه و یکی از بخش‌های اصولی کشیدن نقاشیه ولی کل نقاشی نیست. اون حس و خلاقیت و انرژی شماست که به نقاشی شما روح میده و باید شما بتونین یک تعادلی بین تکنیک و خلاقیت و انرژی و اون حس و حال خوب توی اثرتون برقرار بکنین که همونطور که گفتم به مخاطبتون هم این رو بتونین منتقل بکنین. پس اگر دوست دارین حتی میتونین خیلی وقتا خیلی آزادانه روی بوم تجربیاتتون رو منتقل بکنین بدون اینکه اصلا به تکنیک ها فکر بکنین. فقط به خاطر اینکه اون انرژی و حس و حال رو بتونین تجربه بکنین میتونین این تمرین رو هم داشته باشین تا بتونین هی به مرور زمان یه بالانسی بین این دوتا برقرار بکنین و یه اثر خیلی جذاب خلق بکنین. خب اینم از اشتباهات رایجی که به نظر من هنرمندان تازه کار و مبتدی خیلی هاشون به اشتراک در واقع انجام میدن. حالا اگه شما هم با اشتباهاتی توی شروع کارتون مواجه شدین و به نظرتون میرسه حتما داخل کامنت ها بر من بنویسین که هم من استفاده کنم هم بقیه دوستان و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و اگر توی اول راهتون هستین و دارین شروع میکنین حتما از این نکات استفاده بکنین و مسیرتون رو ببینین که چقدر راحت‌تر و بهتر پیش میره. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم که حتما لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.